سلام به همه موزیک بازای خفن، چطور میتونین؟ یه پیشکش دیگه داریم، میخوایم آهنگ نیکو پیتو از تیم بایت رو گوش کنیم، بریم ببینیم که چجوریه. فقط سابسکرایب رو بزنین. راستی پیشکش برنامه ایه که توش نقد و بررسی و نظر تخصصی نداریم، این نظر سلیقه شخصی من میتونه باشه صرفا و یه واکنش در لحظه است، قرار ریاکشن بهشون نشون بدیم. بریم آهنگ نیکو پیتو از تیم بکس. چششم میفته به ما اینجوری میکنم اینجوری میکنم ایکی زبون اونا اسپانیولی اصلا صدای همه نجات بذاره استیلا نیکو پیتو اون تیپا نیکو پیتو تاکیتو نیکو پیتو تاکیتو تاکیتو نیکو پیتو لفظ رو میای میکنم هریم دخص رو میای یه طور کمی تکن تاریم با با این نام که در یاد دان یه جور تیپ میزنی سر تو جاییم بکنی این بیل و کلنگی نکن تاریم با با این نام که در یاد دان تکنیکا رو بلنی تو تاکتیکی و کلکی تو میگی نیکو پیتو نیکو پیتو بیتانی نیکو پیتو نیکو پیتو بیتانی یعنی تی ام بکس خدای دریوری گفتنه، یعنی دریوری میگه به هم دیگه میشسبونه میده بیرون. خیلیش هم باحال ها، سبکشون هم فانه، این دیگه فان واقعیه، این مثلا آهنگای فان ساسی مانکن یا تتلو نیست که بد آموزی داشته باشه، اکثرا واقعا دیگه شرط و پرت میگن، یه چیزی میگن که یعنی اون یارو بخواد بد آموزی هم ازش یاد بگیره گیج میشه، هیچی یاد نمیگیره، اینقدر چرت و پرت میخونن. و اینکه یکی از ویژگی های بارزشون، یه مدت یه جوک اومده بود ویژگی های بارز امام، یکی از ویژگی های بارز تیم بکس هم اینه که مثلا از صدایی که مثلا توی کلیپ ها هستش، کلیپ های تنز، میان اونو یه سمپل میکنن تو کل آهنگ تکرار میکنن. حالا این بارم صدای احمدی نژاد سوژه کردن. و یه چیز دیگه اصلا من نمیفهمم چی میگن، خیلی صداشون توی تنظیم گم شده، میتسو مسترش درست نیست انگار. این نرکی به یادان تکنیکا رو بلنی تو تاکتیکی و کلکی تو میگی نیکو پیتو نیکو پیتو نیکو پیتو نیکو پیتو نیکو پیتو تکنیکا رو بلنی تو تاکتیکی و کلکی تو بارم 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 این هرکی بیان شالش کن بابا سوال این هرکی بیان بارم بارم بیا
یه آهنگ خیلی لوسی بود به نسبت آهنگایی که اخیراً ازشون پخش شده بود، یعنی این دیگه ته مسخره بود. حتی اون سمپلشون هم مثل سریای پیش بامزه نبود به نظر من، حداقل توی اولین باری که شنیدم. و نصف حرفاشون توی صداهایی که مثلا افکت‌های صوتی که ولاده بودن اون وسط گم شده بود. اصلا نمیدونم، فقط خوبه بری وسط برقصی باهاش ولی نفهمی چی میگه، در این حده. فقط این اصلا هیچی نمیفهمی چی میگن. این دیگه تهش بود. هیچ حرفی ندارم، خیلی چرت و پرت بود. الان یه سری ها میگن که نه، تو اومدی به اعتقادات ما توهین کردی. ببخشید که به اعتقاداتتون توهین کردم، این چرت و پرت نیست. این اصلا داره فلسفه های داروین رو به نظرم داشت میگفت توی آهنگاش، داشت میگفت نیکو پیتو احتمالاً یه رمزی بوده، اینو ریورس کنی یه چیز دیگه میشه. کلا من هر چی بگم یه سری ها بهشون بر میخوره و یه سری چیزا از تو حرفای من در میارن. دمتون گرم که تا آخر دیدین. سابسکرایب، لایک، کامنت، بگین تفسیرتون از این آهنگ چی بود. راستی بچه‌ها لطفاً حتما بنویسین. حالا من که نظریه های داروین رو دیدم توی اون نیکوپیتو، حالا باید اونو بدیم اون نیکوپیتو هم ریورسش کنیم ببینیم چی میشه. حالا نظریه هاتون هم شما بگین که ببینیم عمق این آهنگ چی بوده. این آهنگ خیلی مفهومی بود، باید بیشتر گوش کنیم تا چیزای بیشتری ازش دریابیم. دمتون گرم که تا آخر دیدین. مرسی که همراهین.